مجموعه این ساعت خبر با من سعدالدین حکیمی. سرخط خبرها: بسته‌های بازرگانی بر فراز قطعات آهنی. وزارت فواید عامه میگوید در 7 روز بیش از 70,000 متریک تن کالا از طریق خطوط آهن کشور جابجا شده است. فراهمسازی تسهیلات بازرگانی در کشور پس از دشواری تجارت در مهاجرت. وزارت صنعت و تجارت از برگزاری نشست به منظور برابر ساختن سهولت‌ها برای تاجران و صنعتکاران عودت کننده خبر داد. و اشک جاری در چشم غزه. بار دیگر دست کم 3 شهروند فلسطینی بر اثر حملات رژیم نظامی اسرائیل جان باختند. به نام خدا و وقتتان بخیر. مشروع خبرها: سخنگوی وزارت فواید عامه اعلام کرد که طی یک هفته اخیر مجموعاً 170,626 متریک تن کالا از طریق شبکه خطوط آهن کشور جابجا شده است. به گفته محمد اشرف حقشناس، این انتقالات از مسیرهای ریلی حیرتان، آقینه، ترغندی و خط آهن خواف هرات انجام شده است. نشست رهبری کمیته تنظیم و فراهمسازی تسهیلات برای تاجران و صنعتکاران عودت کننده به ریاست نوردین عزیزی وزیر صنعت و تجارت برگزار گردید. وزارت صنعت و تجارت در خبرنامه گفته که در این نشست اسناد و مدارک مربوط به شماری از تاجران و صنعتکارانی که از ایران و پاکستان به کشور بازگشتند مورد بررسی قرار گرفت. آقای عزیزی با تاکید بر لزوم برخورد شایسته با تاجران و صنعتکاران عودت کننده اظهار داشت که این کمیته با هدف ایجاد سهولت‌ها و حمایت از فعالیت‌های اقتصادی آنان تشکیل شده است. فرماندهی امنیه ولایت سمنگان اعلام کرده است که 13 تن به اتهام قمار و مصرف مواد مخدر بازداشت شدند. به گفته حشمت الله رحمانی، سخنگوی فرماندهی امنیه آن ولایت، این افراد شب گذشته در یک منزل مسکونی در ولسوالی خرم و سارباغ شناسایی و بازداشت شدند و تحقیقات بیشتر در مورد آنان ادامه دارد. در پی حملات جدید و جداگانه نیروهای رژیم اسرائیل در منطقه خان یونس نوار غزه دست کم 13 شهروند فلسطینی جان باختند. شبکه خبری الجزیره گزارش داده است که این افراد بر اثر تیراندازی نیروهای نظامی اسرائیل به شهادت رسیدند که در میان قربانیان یک نوجوان 15 ساله نیز دیده می شود. وزیران خارجه چین و پاکستان بر ادامه استفاده از سازوکارهای گفتگوی منطقه‌ای از جمله گفتگوی 3 جانبه چین، افغانستان و پاکستان و همچنین چارچوب همکاری چین، بنگلادش و پاکستان برای دستیابی به نتایج تازه تاکید کردند. بر اساس بیانیه مشترک، دو طرف توافق کردند که در مورد افغانستان در تماس و هماهنگی نزدیک باقی بمانند و با همکاری جامعه جهانی حکومت افغانستان را به ایجاد چارچوب سیاسی فراگیر، اتخاذ سیاست‌های میانه‌رو و ایفای نقش سازنده در ثبات و توسعه این کشور تشویق کنند. در این بیانیه همچنان بر جلوگیری از استفاده گروه‌های هراس‌افکن از خاک افغانستان علیه دیگر کشورها تاکید شده است، موضوعی که امارت اسلامی پیش از این بارها بر آن تاکید کرده است. دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا روز یکشنبه در گفتگو با خبرنگاران در هواپیمای ایرفورس وان بار دیگر بر حکومت ایران هشدار داده و گفته است در صورت استفاده از خشونت علیه معترضان، تهران با واکنش سخت آمریکا روبرو خواهد شد. این هشدار در حال مطرح می شود که اعتراضها در ایران وارد 8مین روز پیاپی شده و از تهران تا شماری از ولایت‌ها گسترش یافته است. همزمان گوگوش، خواننده شناخته شده ایرانی، با انتشار بیانیه از بازگشت شاهزاده رضا پهلوی حمایت کرده و او را چهره متحد کننده و سکولار برای دوره‌گذار توصیف کرده است.
رجب طیب اردوغان رئیس جمهور ترکیه در تماس تلفنی با محمد بن سلمان ولیعهد عربستان سعودی درباره وضعیت یمن، سومالیا و نوار غزه گفتگو کرده است. به گزارش رسانه‌های دولتی ترکیه، دو طرف در این تماس درباره شمار از موضوعات منطقه‌ای و دو جانبه تبادل نظر کرده و اردوغان بر اهمیت حفظ تمامیت ارضی یمن و سومالیا برای ثبات منطقه تاکید کرده است. اردوغان همچنان گفته است که ترکیه آماده است برای نزدیکسازی طرفهای درگیر در یمن تلاش کند و هشدار داده که با فرارسیدن زمستان وضعیت انسانی در غزه وخیمتر شده و نیازمند اقدام فوری جامعه جهانی است. بر اساس این گزارش، اردوغان و بن سلمان بر گسترش همکاری‌های دوجانبه میان انقره و ریاض نیز توافق کردند. واکنش‌ها بر روبودن نیکولاس مادورو رئیس جمهور ونزوئلا از سوی ایالات متحده در سطح منطقه و جهان ادامه دارد. شماری از کشورها و نهادهای بین المللی این اقدام را نقض آشکار قوانین بین المللی و حاکمیت ملی ونزوئلا دانسته و نسبت به پیامدهای آن هشدار دادند. همکارم اسماعیل سادات بیشتر پرداخته است. و دنبال بازداشت نیکولاس مادورو رئیس جمهور ونزوئلا توسط نیروهای آمریکایی، نوارهای دیداری منتشر شده آقای مادورو را با دستان بسته و حضور در ساختمان اداره مبارزه با مواد مخدر آمریکا نشان می‌دهد. افرادی که اکنون در پشت سر من ایستادند آنان هستند که ونزوئلا را اداره خواهند کرد. ما این کشور را دوباره زنده خواهیم کرد. ونزوئلا یک کشور مرده است. پس از بازداشت آقای مادورو، دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا گفت که ایالات متحده بزرگترین ارتش جهان را در حال حاضر در اختیار دارد و بازداشت رئیس جمهور ونزوئلا را مانند یک برنامه تلویزیونی تماشا کرده است. آقای ترامپ با ستایش از عملکرد نیروهای آمریکایی در بازداشت رئیس جمهور ونزوئلا آن را با خروج آمریکا از افغانستان مقایسه کرد. ترامپ در گفتگو با رسانه‌های آمریکایی گفته که در زمان خروج آمریکا از افغانستان ایالات متحده مورد تمسخر بود، ولی اکنون با انجام عملیات بر ضد رئیس جمهور ونزوئلا آن کشور مایه تمسخر نیست. آن را با افغانستان مقایسه کنید، جایی که ما در سراسر جهان مایه تمسخر بودیم، اما اکنون دیگر چنین نیست. با مادورو فرصت داده شد، همان گونه که به رهبران ایران داده شد. او با اقدامهایش خودش را احمق جلوه داد و حالا عواقب آن را می‌بیند. بازداشت رئیس جمهور ونزوئلا توسط آمریکا با واکنش‌های جهانی نیز روبرو شده است. چین با محکوم کردن بازداشت نیکولاس مادورو و همسرش از دولت آمریکا خواسته تا هر چه زودتر آنان را آزاد کند. وزیر خارجه روسیه نیز در تماس تلفنی با مقام‌های ونزوئلا درباره حمایت قاطع مسکو از مردم و حکومت آن کشور سخن زده است. زهران ممدانی، شهردار شهر نیویورک، و کاملا هریس، رقیب پیشین انتخاباتی دونالد ترامپ، این اقدام آمریکا را به شدت محکوم کرده و آن را نقض آشکار قوانین بین المللی و قوانین فدرال ایالات متحده دانستند. این اقدام تلاش آشکار برای تغییر دولت نیکولاس مادورو است و این تصمیم مستقیما بر مردم نیویورک و به ویژه ونزوئلی هایی که در حال حاضر در نیویورک ساکن هستند تأثیر خواهد گذاشت. از دید نظامی، از دید تکتیکی، یک عملیات کاملا پیشرفته، مناسب به فرد و نشاندهنده قدرت اردوی ایالات متحده آمریکاست. اما مشکل در بود حقوقی، بود سیاسی آن است. این همه در حال است که دادگاه عالی ونزوئلا دلسی رودریگز، معاون نیکولاس مادورو، را به عنوان رئیس جمهور موقت آن کشور تعیین کرده است. همزمان با این قرار است نشست اضطراری شورای امنیت سازمان ملل به درخواست روسیه، چین و کلمبیا امروز دوشنبه درباره ونزوئلا برگزار شود. با سپاس و امتنان از توجهتان به مجموعه این ساعت خبر. تا درود دیگر، بدرود.